هرچی جلوتر میریم از جمعیت صف بازی‌های مورد انتظار هم کمتر میشه و در این میان بازی رزیدنت ایول 9 هم از این قاعده مستثنا نیست و بالاخره یه روزی میرسه که این صف به رزیدنت ایول 9 میرسه و بالاخره رزیدنت ایول 9 از قفس بازی‌های مورد انتظار بیرون میزنه و به حقیقت تبدیل میشه. امروز قراره در مورد 5 چیزی صحبت کنیم که اگر کپکام اونها رو توی رزیدنت ایول 9 به خوبی اجرا و رعایت بکنه، به جرئت میگم رزیدنت ایول 9 یکی از بهترین، خفن‌ترین، ترسناکترین و در عین حال لذت بخشترین بازی کل سری اون خواهد بود. اما قبل از اینکه به سراغ ویدیو بریم، ازتون میخوام اگر به سری رزیدنت ایول علاقه دارید حتما این چنل رو سابسکرایب داشته باشید، زنگوله رو فعال کنید تا هر وقت ویدیوی جدیدی در مورد رزیدنت ایول توی این چنل منتشر شد با خبر بشید و از دیدن ویدیوهای بعدی لذت ببرید. از طرفی اگر یادتون رفته ویدیو رو لایک کنید، حتما لایک رو بزنید که به من انرژی زیادی میده و باعث میشه پیشرفت ویدیوها روز به روز بیشتر بشه. خب بریم سراغ اصل کار. شماره 1، روایت خط داستانی. با توجه به تجربه‌ای که خودم از کل سری بازی رزیدنت ایول داشتم، هر وقت سری اصلی از رزیدنت ایول عرضه میشه، شروع شدن داستان به این شکله که ما همیشه به عنوان یک پلیس، یک مأمور و یا حالا هر چیز دیگه‌ای مأموریت اینو داریم که به سراغ یه فرد گم شده، به سراغ یک شیء گم شده و یا به سراغ یه شخصی بریم که در نهایت یا قرار اون رو از بین ببریم و یا قرار اون رو نجات بدیم. و همیشه روایت خط داستانی توی کل سری رزیدنت ایول به صورت 90% به این گونه بوده که ما با پای خودمون به داخل میدون دشمن میرفتیم. اما حالا این بار اگه کپکام یه حرکتی بزنه و برخلاف اون چیزی که همیشه توی ذهن همه رزیدنت ایول فنها هست عمل بکنه، میتونه رزیدنت ایول 9 رو خیلی غیر قابل منتظره بکنه. البته در صورتی که به اصول پایبند باشه و به درستی این کار رو انجام بده. مثلا کپکام میتونه رزیدنت ایول 9 رو این بار به جای اینکه ما با پای خودمون به داخل یک جای بریم و بازی روی خط سکوت شروع بشه و بعد یه دفعه اوج بگیره، به صورت برعکس این کار رو انجام بده. ما از همون اول که داستان رو شروع میکنیم داخل یه جای شلوغ باشیم و این بار ما باشیم که توسط دشمن‌ها خیلی جلوتر از اینکه بازی شروع شده باشه گرفتار شده باشیم. و اینطور که گفته شده بود کاراکترهای اصلی رزیدنت ایول 9 لیان و جیل بودن و حالا تصور کنید اگر با جیل توی همون بیمارستان که گفته شده بود و در این حال که یه استاکر به نام گوتمن ذره وجود ما از صدای پاهای اون که لحظه در تمام اتاقهای اون بیمارستان شنیده میشه به تنش میافته، چقدر میتونه وحشتناک باشه. و در این میان روایت خط داستانی هم اینجور باشه که جیل توی قسمت‌هایی که شبیه زندان داخل اون بیمارستان هست، وقتی بازی رو با جیل به عنوان مثال شروع می‌کنیم گیر افتاده باشیم و به سلاح زیادی دسترسی نداشته باشیم و در این حال گوتمن هم با صدای سم‌های پاش روی مخمون بره و چی از این وحشتناکتر. البته من فرد دیوونه‌ای نیستم، میتونم قول رو بهتون بدم که این شروع خیلی میتونه بهتر از یه شروع آرامش قبل از طوفان باشه. چرا همیشه آرامش قبل از طوفان، این بار طوفان قبل از آرامش رو امتحان میکنیم و به عنوان مثال جیل و یا حالا لیان باید در تلاش باشه تا بتونه خودش رو از اون قسمتی که گیر افتاده و استاکری که اون رو دنبال میکنه نجات بده و به هیچ سلاحی دسترسی نداره تا اینکه یه جای بازی به سلاحی دسترسی پیدا بکنه و این میتونه خیلی شروع بازی رو طوفانی بکنه. شماره 2، کم شدن جنبه‌های ماورایی. چیزی که همیشه توی خط رزیدنت ایول دیدیم و اینکه دیدیم هرچی رزیدنت ایول جلوتر میره انگار جنبه‌های ماورایی اون بیشتر و هرچی بیشتر از دنیای واقعی فاصله و سمت فضایی شدن میره. و خب اینو خیلی از طرفداران سری رزیدنت ایول میپسندن و اما در این میان خیلی از افرادی هم هستن که دقیقاً مثل خود من از این اتفاقات راضی نیستن و ترجیح میدن که رزیدنت ایول بر پایه همون ترس‌های کلاسیک خودش جلو بره تا اینکه به سمت فضایی شدن و یه جورایی شبیه دد اسپیس شدن بره. به عنوان مثال ما توی رزیدنت ایول‌های کلاسیک استاکرهایی مثل مستر ایکس یا نمسیس در رزیدنت ایول 2 و 3 رو داشتیم که اونها با واقعیت بیشتر مومی زدن و ما خیلی راحت‌تر میتونستیم اونها رو توی عقلمون و منطق خودمون بگنجونیم. اما در سری جدید رزیدنت ایول به عنوان مثال مردی به نام مادر میراندا و یا ایولین
یه سری کارهای عجیب غریب انجام میدادن. اینا برای اولین بار که توی چشم ما میومد اتفاقا توی چشم میزد و کنار اومدن باهاش خیلی طول میکشید. درسته که الان با اونها کنار اومدیم و اونها رو به عنوان ویلن‌هایی از رزیدنت ایول میشناسیم، اما تاثیرگذاری هایی که اون ویلن‌های قدیمی داشتن میتونیم بفهمیم که ویلن‌های جدید هیچ عنوان در حد و اندازه اونها موفق نبودن و این خودش میتونه یکی از دلایلی باشه که هرچی بازی به سمت فضایی شدن و ماورایی شدن رفته، از ترس و اباحت ویلن کم کرده. البته استثنای اینم بگم که ویلنی به اسم آلبرت وسکر در رزیدنت ایول 5 داشتیم که اون هم یه سری کارهای ماورایی انجام میداد. یا یه سری از باس فایت های دیگه هم وجود داشتن که حتی در رزیدنت ایول های قدیمی، البته نه اونقدر معروف، ولی خب وجود داشتن و یه سری قدرت های ماورایی رو درون خودشون داشتن. اما اینا استثناء بودن و کپکام خیلی موفق بود که با وجود به عنوان مثال فردی به نام آلبرت وسکر که قدرت ماورایی داشت باز هم بتونه با همون ویلن ترس رو به جون ما بندازه. اما رزیدنت ایول جدید مثل همون مثالی که زدن، مادر میراندا یا ایولین از نظر من خیلی زیاد موفق نبودن که اون اباحت رو حداقل به ما منتقل کنن. خب پس به شخصه دوست دارم که توی رزیدنت ایول 9 و یا حتی رزیدنت ایول های جدید از جنبه ماورایی شدن کم بشه، نه اینکه به صورت کامل کنار گذاشته بشه. مثالش رو زدم، همون آلبرت وسکر، به صورت اصولی ازش استفاده بکنن اما نه اونقدر زیاد. یه چیز دیگه این وسط هست که آدم رو قلقلک میده و باعث میشه آدم به رزیدنت ایول 9 امیدوار باشه. بله، اون دقیقاً همون گوتمنه که در موردش احتمالاً زیاد شنیدید و خود من هم توی یکی از ویدیوهای رزیدنت ایول در مورد گوتمن صحبت کردم و اگر ویدیوش رو ندیدید لینکش بالای صفحه میاد، میتونید کلیک کنید و در مورد گوتمن و اطلاعاتی که راجع به اون گفتم لذت ببرید. اینجور که گفته شده بود، گوتمن قراره مثل استاکر، یعنی دقیقاً مثل مستر ایکس یا نمسیس که توی نسخه‌های کلاسیک بودن، به دنبال ما بیفته و یه جوراییه که از قدرت‌های ماورایی انگار دورتره و این میتونه ما رو امیدوار بکنه نسبت به یه ویلن با اباحت دیگه که میتونه همون ترس ویلن‌های قدیمی مثال مستر ایکس یا نمسیس رو به ما القا کنه و این میتونه خیلی خبر امیدوار کننده‌ای باشه نسبت به رزیدنت ایول 9. شماره 3 کاربردی تر شدن سلاح‌ها. به عنوان یک طرفدار سری رزیدنت ایول، هر دفعه نسخه جدیدی از سری بازی رزیدنت ایول به بیرون عرضه میشه و من میخوام اون رو به صورت کاملا جدید و با تجربه اول تجربه بکنم. ترجیح میدم که درجه سختی بازی رو نه اونقدر آسون بذارم که بازی مثل دلقک خونه بشه و نه اونقدر خیلی اونو سخت بیارم که دیگه نشه رفت. چون از حقم نخواهیم بگذاریم، درجه سختی های بازی بالاتر از نرمال برای شروع، برای بار اول این مقدار هم که نه خیلی مشکله که من ترجیح میدم نرمال یا همون استاندارد رو برای شروع یه رزیدنت ایول جدید برای بار اول انتخاب بکنم. اما هدفم از گفتن این حرف چی بود؟ به شخصه وقتی که رزیدنت ایول رو برای بار اول با تجربه اول روی همون درجه سختی نرمال که بهتون گفتم شروع میکنم، علاوه بر اینکه توقعم از گیم پلی، خط داستانی و همون مسائلی که قبلتر باهاتون صحبت کردم میره، توقعم از کاربردی بودن سلاح هم میره و من دوست دارم هر دفعه از سلاحی استفاده میکنم از میزان قدرت و میزان کاربردی بودن اون هم مطلع بشم. اما متاسفانه معمولا وقتی که رزیدنت ایول رو روی همین درجه سختی نرمال و یا حتی هاردکور استارت میزنیم، پیش بردن بازی با سلاح‌ها یه جوری که گاهی اوقات اینقدر بعضی از سلاح‌ها بی‌ارزش شناخته میشن که انگار در طول کل بازی ما حتی نمیتونیم به اونها نگاه کنیم، چه برسه به اینکه بخوایم ازشون استفاده بکنیم. به عنوان مثال خیلی برام پیش اومده که هر دفعه رزیدنت ایول جدیدی اومده و من خواستم اون رو برم، فقط از ترکیب 3 اسلحه هندگان، شاتگان و نهایت آسالت رایفل برای پیشبرد 70 تا 80% بازی استفاده کردم و به وسیله اونا تونستم خیلی از باس فایت های بازی هم شکست بدم و وجود داشتن یا وجود نداشتن باقی اسلحه ها زیاد توی چشم من نرفته. درسته که کپکام خیلی سلاح ها رو قشنگ طراحی میکنه، اونم توی رزیدنت ایول، و وقتی که باهاشون شلیک میکنی تفاوت رو بین یک اسلحه با یه اسلحه دیگه متوجه میشی، اما این تفاوت باید به نحوی باشه که
وقتی ما در یک قسمت بازی میریم به هیچ عنوان نتونیم به عنوان مثال فقط و فقط با یه شاتگان، یعنی حتی یه شاتگانی که تا آخر هم آپگریدش کرده باشیم، بتونی یه باس فایت رو به زمین بزنیم و اونجا فقط ما یه سلاح مخصوص به همون باس فایت رو نیاز داشته باشیم. به عنوان مثال اینجا میتونه مگنوم بیاد و خودی از خودش نشون بده یا هر سلاح دیگه‌ای. بگذاریم، منظور کلیم اینه. خودم توی رزیدنت ایول 4 اورجینال این کاربردی تر بودن سلاح‌ها رو خیلی بیشتر حس می‌کردم. البته اورجینال مثلا اون قسمتی که رژنریتورها می اومدن، ما به کاربردی شدن ترکیب سلاح مگنوم و شاتگان پی می‌بردیم. و یا حتی وقتی که با یوسه طرف بودیم، همون هیولایی که وقتی می‌کشتیمش توی فاز دوم یه عقرب از کمرش میزد بیرون، ترکیب این دو سلاح و یه مقداری از اسنایپر رایفل پی می‌بردیم. اما هرچی رزیدنت ایول جلوتر رفت من کمتر این رو حس کردم و یه جوری بود که انگار با هر سلاحی میشه بازی رو تا درصدهای بسیار زیادی پیش برد. پس ما توقع داریم که هر سلاح برای یه قسمتی کاربرد بسیار خاصی داشته باشه و همین به هیجان هرچی بیشتر بازی اضافه بکنه. شماره 4، اضافه شدن کاراکترهای تاثیرگذار اما جدید. سری رزیدنت ایول از نظر آمار فروش به گونه‌ای داره پیش میره که فروش بسیار خوبی برای کپکام داره و هر سال میلیون‌ها نسخه از تمام سری رزیدنت ایول برای کپکام به فروش میرسه و این میتونه سودهای کلان خوبی برای شرکت کپکام داشته باشه. خیلی دوست دارم با سری رزیدنت ایول رو به همین زودی‌ها از دست ندیم و رزیدنت ایول 9 در واقع آغازگر طلوعی جدید از رزیدنت ایول های بسیار جدید و عجیب غریب آینده باشه. دید آینده نگری داشته باشم نسبت به آینده رزیدنت ایول و توی عنوان این مورد از کاراکترهای تاثیرگذار اما جدید با شما صحبت کرد. بکنم دیگه منظورم واضح باشه و زیاد این قسمت نیازی به توضیح نداشته باشه. همونطور که میدونید سری رزیدنت ایول کاراکترهای تاثیرگذار نمادینی همچون لیان اسکات کندی، بروس ردفیلد، جیل ولنتاین، هلن ردفیلد، آلبرت وسکر، هری بارتون، ربکا چمبرز و یا حتی جیک مولر و ایتن وینترز هم داخل خودش داشته. اما اینکه قرار سر کاراکترهای آینده سری رزیدنت ایول چه اتفاقی بیفته اطلاعی ندارن و نمیتونم دقیق احتمال بدن که چه کاراکترهایی با چه خصوصیات و ویژگی‌هایی و با چه نسبتی و چه هویتی با چه شخصی میتونن داخل سری رزیدنت ایول خودی از خودشون نشون بدن. اما حداقل میتونن در مورد این بگم که به عنوان مثال شخصیتی مثل لیان اسکات کندی که همه طرفدارای سری رزیدنت ایول اون رو مدل موهای عجیب و زیبایی شناختن و یا آلبرت وسکر که اون رو بیشتر به خوشتیپی و لباس سیاه بلندش شناختن و یا به عنوان مثال بروس ردفیلد رو به موج زدن با سنگ‌ها نظر به چیزهای درشتش و عضله‌های قدرتمندش شناختن و یا مثلا جیل ولنتاین رو به اندام معذرت میخوام یه پلیس خیلی حرفه‌ای توی لباس آبی معروف میشناسن. اونها میتونن دوباره کاراکترهایی رو با حفظ کردن این الگوها خلق کنن. البته کاراکترهایی که یه سری ویژگی‌های جدید دیگه هم داشته باشن که برای پلیرهای رزیدنت ایول چه قدیمی و چه جدید دوباره اثرات نمادینی رو ثبت کنن. مثلا ما توی سری رزیدنت ایول به غیر از کاراکتر جیک مولر به هیچ عنوان کاراکتر کچل دیگه‌ای که خیلی نمادین باشه و بتونه توی ذهن مخاطب جا بیفته نداشتیم. ما توی رزیدنت ایول هیچ وقت یک کاراکتر بچه پسر نداشتیم. درسته که بچه پسر نمیتونه با زامبی ها مبارزه کنه و این اصلا عقلانی نیست. ولی خب باز به هر حال گفتم به عنوان یک کاراکتری که قراره نقش مکمل رو بازی کنه میتونه خیلی جالب باشه. درسته ما کاراکتر بچه دختر داشتیم، ما کاراکتر بچه پسر. یه ذره فکر کنید، من که یادم نمیاد. این هم میتونه جالب بکنه سری های جدید رزیدنت ایول رو. بریم به سراغ آخرین مورد، شماره 5، ایجاد تعادل بین اکشن و ترس. از عنوان مشخصه
که ما توی این مورد دقیقاً از کپکام و دقیقاً از رزیدنت ایول 9 چی میخوایم. همونطور که توی خیلی از رزیدنت ایول های اخیر شاید دیده باشید، به عنوان مثال رزیدنت ایول 8 ما قسمت‌هایی رو داشتیم که بازی به صورت کامل ترسناک بود. به عنوان مثال خانه بنوینتو، همون جایی که اون بچه نوزاد دنبال ایتن میافتاد و اونجا کاملا حس ترس داشت و ما حتی حق نداشتیم از سلاحامون استفاده بکنیم. از طرفی قسمت‌های دیگه از بازی مثل قسمت‌های آخر رزیدنت ایول ویلیج و رزیدنت ایول 8، یعنی همون قسمت‌هایی که با هایزنبرگ وارد مبارزه می‌شدیم، خیلی اکشن می‌شد و آخرش که با کریس کنترل بازی رو به دست می‌گرفتیم که انگار قرار بود باید پایان داستان یه جوری جمع بشه. یعنی اون قسمت هم مثل قسمت هایزنبرگ اکشن بود و از طرفی قسمت‌هایی هم داشتیم مثل قسمت‌های اولیه رزیدنت ایول ویلیج یه ترکیبی بودن، یعنی همون جایی که گورگینا توی روستا محاصرمون می‌کرد و ما هم حق داشتیم از سلاحامون استفاده بکنیم و هم در موقعیت‌های گورگیناها و یا اون فردی که یه چکش بزرگ به دستش داشت و شبیه گورگیناها بود و ژن خیلی خوبی هم داشت و واقعا مادر خوبی هم داشت، توسط اونها توی موقعیت‌های گرفتار می‌شدیم و حس ترس اونجوری منتقل می‌شد. یعنی ترکیبی از ترس و اکشن. قسمت‌های آخر رزیدنت ایول ویلیج به جورایی کاملا اکشن و اون قسمت‌های وسطی کاملا حس ترس. و یک سری ها هستن با این موضوع موافقن، یک سری ها هستن که مثل من با این موضوع مخالفن. به شخص دوست دارم که این موضوع به جوری پیش بره که به عنوان مثال وقتی که مثلا ما رزیدنت ایول 4 ریمیک رو توی اون روستا که دکتر سالوادور یعنی مرد اره به دست دنبال ما میفته و هم ما با اکشن روبرو هستیم و میتونیم شلیک کنیم و هم حس ترس خیلی دیوونه کننده ما رو فرا گرفته، ترکیبی از همین دو حس از اول تا آخر بازی حفظ بشه و اینجوری نباشه که از دو قسمت ترازو یه دفعه یه قسمت بره پایین و یه دفعه یه قسمت بره بالا به صورت کاملا متعادل و همینجوری از اول تا پایان پیش بره. و این میتونه خیلی کمک بکنه به اینکه رزیدنت ایول 9 هرچه بیشتر چه پلیر قدیمی و چه پلیر جدید سری رزیدنت ایول رو به وحشت دیوانه‌وار بندازه. البته وجود گوتمن اگر درست باشه هم این وسط بی تاثیر نیست. خب اینم از 5 تا موردی که اگه کپکام توی رزیدنت ایول 9 و یا حتی رزیدنت ایول های سری آینده رعایت بکنه میتونه سری رو به شکل چشمگیری خیلی بهتر نجات بده و هرچی بیشتر به سوی پیشرفت‌های خفن ببره. مرسی از اینکه ویدیو رو تماشا کردید. لایک فراموش نشه و تا ویدیوهای بعدی این مدلی خدا نگهدار.